خب بعد از اینکه کاور کیکمون رو انجام دادیم، این تم قراره تبدیل بشه به تم کفش دوزک. این کیک قراره تبدیل بشه به تم کفش دوزک. خب یه تاپر داریم که آموزش این تاپر رو داخل دوره تاپر سازیمون ارائه دادیم، چون خودش واقعا یه چند ساعت آموزشه که اون تکنیک ها و کارهایی که روش انجام گرفته. یه تاپر کفش دوزک داریم. ببینید مهارت تاپر سازی از جمله مهارت هاییه که شما اگر ضعف در دکور کیک هم داشته باشین این براتون جبران میکنه. شما یه دونه کیک ساده که الان مفهوم خاصی نداره میتونید مفهوم دار بکنید با قرار دادن یه تاپر روی اون. حالا اینجا ما اومدیم از تاپر مثلا کفش دوزک استفاده کردیم. میتونستیم انواع تاپرهای دیگه، شخصیت‌های دیگه مثلا مثل گارچخول و ما بقیه تاپرها رو درست کنیم روی بدن بالای کیک استفاده کنیم و روح بدیم به این کیک، شخصیت بدیم به این کیک. و ضعفی اگر در دکور کیک داشته باشیم، بلد نباشیم مثلا روی کیکمون دکور خاصی رو انجام بدیم، چه کیک فوندانتی چه کیک های خامی، با تاپرسازی میتونیم رفع کنیم. تاپرسازی خیلی مهمه. ازتون میخوام روی تاپرسازی تمرکز بذارید. تاپرسازی بشه سرگرمی همیشه‌تون. وقتی بیکار میمونین حتی نیم ساعت 10 دقیقه بشینین یه دونه تاپر، یه دونه طراحی صورت رو بشینین یه تمرینی انجام بدین، خیلی بهتون کمک میکنه در بالا بردن مهارتتون در دکور کیک. چون تاپرسازی باید به جزئیات خیلی دقت بشه و وقتی این دقت پشت سر هم تکرار میشه ذهن شما ناخودآگاه دیگه به جزئیات دکور دقت بیشتری رو نشون میده و وقتی میان شما دکور انجام بدین ظرافت خیلی بالاتری رو دارین. خب پس این تاپر دختر کفش دوزک فعلا کنار میمونه، آخر سر روی کار میذارم. من اینجا میخوام روی بدن اون طراحی ها رو هم انجام بدم. یه اسم داریم که به انگلیسی نوشته شده. اینها کاغذ غیر خوراکی هستن. کاغذ خوراکی هم میتونین چاپ کنین، اطرافشو برش بزنین، غیر خوراکی هم میتونین استفاده کنین. در هر صورت روی فوندانت داره برای تزیین استفاده میشه و خورده نمیشه. میتونین به مشتریتون هم بگین که کاغذ غیر خوراکیه، اونو موقعی که برش زدین از روی کیک بردارین. این خیلی بهتر، به صرفه تر هستش. کاغذ خوراکی هم که گفته میشه پرینت میگیریم، باور کنین خوراکی نیستش. 80 مدل رنگ داخلش استفاده شده که به اسم خوراکی حالا شناخته میشه ولی خیلی مضره. پس خوراکی و غیر خوراکی آنچنان تفاوتی نداره. اینجا روش استفادهش هم میخوام بهتون بگم که باید روی یک لایه فوندانت بچسبه و انتقال بدین روی بدنه کیک. زیاد توضیح دادم، بریم تزیین کنیم تمام بشه این کیک. ببینیم من اینجا یه دونه تولد دارم، شماره تولد دارم 5 هستش. یه برج ایفل داریم که روی این تم دختر کفش دوزک وجود داره. یه دونه نوشته داریم که اینم جلوی کیک قراره بچسبه. اینها رو من روی کاغذ معمولی پرینت زدم، اطرافش اومدم با تیغه موکت بر برش زدم. به این حالت روی کاغذ معمولی یه پرینت ازشون میگیرین. خب اینها به کنار، اینها اوکی هستن. ما نیاز داریم یه چند تا گل روی بدنه داشته باشیم. من دیگه اینجا چون عجلم داشتم و خواستم که به شما دوباره کار کردم با مولد نشون بدم. آموزش گل در پیجمون خیلی زیاده، فکر کنم یوتیوب هم گذاشتیم، باز میذاریم روی دوره ها. به جای اینکه گل رو بیام دستی درست کنم گفتم یه مولد گل دارم اینم بهتون نشون بدم. ببینین یه کوچولو فوندانت برمیدارم، گلوله میکنم، میذارم داخل مولدم و فشار میدم تا کاملا کاور کنه، پرس بشه اینجا. خب این از این. حالا اینو برمیگردونیم. میتونیم یه همچین گلی رو طراحی کنیم مثل اینها. خب اینم از این. یه چند تا گل هم نیاز داریم که به این حالت ازشون استفاده میکنم. این یه تیکر هم میخوام با نوشته استفاده کنم، همونی که طرح انداختیم، طرح مهر انداختیم روش. اینا میذارم بمونه. فوندانت سفید رو برمیدارم، ورز دادم فوندانت رو از قبل. حالا میام پهنش میکنم. هر چقدر نازکتر بهتر. ببینید طریقه استفاده کردن از چاپ خوراکی یا غیر خوراکی فرقی نمیکنه. روی خامه باشه حتما باید این کار رو انجام بدین، روی فوندانت هم که انجام بدین بهتره. ببینین در هر صورت ما میایم زیر
چاپمون چه خوراکی چه غیر خوراکی یک لایه نازک فوندانت استفاده میکنیم. چرا؟ جلوی رطوبت رو میگیره، مخصوصا در چاپای خوراکی که حالا شناخته میشه سریع رطوبت نفوذ میکنه، جلوی رطوبت رو میگیره، این تصویرمون صافتر میسته و دوام بیشتری روی کیک، روی بدنه کیک داره، مخصوصا کیک های خامه. فوندانت سفیدو حالا به نسبت اون کاری که میخواین انجام بدین، هر رنگ فوندانتی که دارید، خیلی نازک 1 میل پهنش کنین، یه ذره روش آب اسپری کنین خیلی کم، حالت چسبنده‌ای به وجود بیاد، بعد تصویرتون رو بیاین روی کار بچسبونین. ببینید به این شکل. خب کامل تصویر رو لمس کنین که روی کار بچسبه. ما بقیه نوشتارم دوباره من به این حالت میچسبونم. چسبندگی که کامل شد میریم سراغ یه تیغ تیز، اطرافش رو میام برش میزنم. به این حالت که دیدین اومدیم برش زدیم، ببینید چقدر بهتر شد، یه ضخامتی هم گرفت. حالا همینو روی بدنه کیک فوندانتی، کیک خامه‌ای، هر کجا خواستیم بچسبونی. خب این یه دونه باید ایستاده بمونه. ما برای اینکه بتونیم ایستاده هم نگه داریم اینو باید پشتش شکلات بزنیم که اینو حالا بهتون توضیح میدم. الان گفتم میخوام روی این بچسبونم، این طرحی که ایجاد کرده بودیم بهتر روی این خودشو میتونه نشون بده. حالا یه ذره پشت فوندانتمو به این حالت نوشته رو با آب یا چسب بریلیو یا چسب فوندانت نمناک میکنم، چسبناک میکنم، میام میچسبونم روی کار. حالا اطرافشم به سلیقه خودم برش میزنم، یه طرحی بهش میدم، یه طرح معمولی. من خودم روی این چسبوندم و میتونستم مثلا نچسبونم و روی بدنه مستقیم قرار بدیم. برای این دو تا مدل که گفتیم به صورت ایستاده میمونن پشتشون باید شکلات بریزیم. اومدم اینجا شکلات سفید سکه‌ای بماری کردم، سفید سکه‌ای، هیچ چیز دیگه ای هم بهش اضافه نکردم. داخل یه قیف پلاستیکی یا کاغذی میریزم. روی یک بشقاب میام اینها رو برمیگردونم. نیاز داریم به چند تا سیخ چوبی پایه که به عنوان بیایم اینجا وصل کنیم و ازشون استفاده بکنیم. خب تقریبا زیادم بلند نباشه، البته میتونین بلندیشو خودتون تنظیم کنین. 2 تا این اندازه برای این تصویر که خیلی هم سبک هستش کافیه. به این حالت روی کار قرار میگیرن. یه دونم کوچیکترش برای این عدد 5 باشه اوکیه که اینم به یک نحوی میچسبونیم. پایه ها رو انتخاب کردم، یک لایه خیلی مرتب این کار رو انجام بدین، نزنه بیرون. یک لایه که کاوی کردم، حالا با یک ابزاری به این حالت اینم پخش بکنین یک دست‌تر بشه. از لبه ها یه خورده فاصله گرفتم برای اینکه از لبه بیرون نزنه، یه خورده از لبه ها فاصله گرفتم. خب و قبل از اینکه خوش بشه پایه ها رو هم میاییم و جایگذاریشون رو انجام میدیم. این یکی از پایه ها، اینم پایه دوم. خب برای این عدد 5 یه دونه پایه کوچیک در نظر گرفتم.
اینها باید برن داخل فریزر سفت بشن و بیاریم و روی کیکمون ازش استفاده کنیم. روی این تیممون یه چند تا تاپر تخت داریم که حالت کفش دوزک هستش، خود کفش دوزکه. اینا رو میخوام اجرا بکنم. فوندانت مشکی، فوندانت قرمز نیاز دارم. روی سطح فوندانت قرمزم و یک مقدار چسبناک میکنم. فوندانت های مشکی رو به صورت گلوله های ریز توپی در میارم و روی کار میچسبونم. اینها همون خالهای روی کفش دوزک هستن. البته اینها رو میتونین با ماژیک خوراکی هم رسم کنین. ما اگر حالا شروع کارتون هست شناخت ندارین، داخل لوازم قنادی ها ماژیک خوراکی هم فروخته میشه که ما در قسمتی از تزیین استفاده میکنیم برای مثلا چنین کارهایی. این خیلی ساده است. یه چند تا فوندانت رو یه ذره گلوله کردم داخل دستم و به این حالت میچسبونم. فشار میدم اینجا تخت بشه و بهتر خودش رو نشون بده. کار بعدی که انجام میدیم، نیاز داریم به یک کاتر گرد و یه دونه ته ماسوره. سایز بندی هاشون رو در مد نظر بگیرید. اینجا چیزی که من استفاده کردم 3 سانتی این هستش، تقریبا میشه گفت 1 سانتی هم این یه دونه ته ماسوره هستش. یک کاتر گرد میزنم از فوندانت مشکی. حالا میریم با همون کاتر گرد این بار روی قرمز. اینها رو میایم از وسط نصف میکنیم. فوندانت های مشکی رو میاریم. ببین ته این کوچیکا رو با همون ته ماسوره یه برشی میزنم و میچسبونم جلوی کار. حالا برای اینکه بچسبم یه ذره نم چسب بزنین یا آب بزنین که نمناک بشه. بعد میریم بالای کار به این حالت میچسبونیم. یه تاپر معمولی برای کفش دوزک. حالا جلوشون شاخه رو داره که اونها رو میتونم با قلمو با ماژیک رسم بکنم. ما بقیش هم من به همین شکل درست بکنم و ادامه رو ببینیم. میریم برای دکور کیک هامون. من یه لحظه این تاپر رو اینها رو وصل کردم که فیلم برداریمون به مشکل برخورد. مجدد حالا برداشتم که وصل کنم. پشت کار خوش شده، شکلات خوش شده. میام ابتدا اینو روی کار قرار میدم در قسمت مورد نظر. فقط حواستون باشه قسمت ها رو یه بار انتخاب بکنید، زیاد جابجا نکنید. اینها نباید زیاد جابجا بشن. خب بعد از اون تاپر دختر کفش دوزک رو روی کار قرار میدم. 2 تا سیخ چوبی به این حالت زیر کار قرار میدم. این سیخ‌های چوبی باید به ته کیک هم برسن، به اینجا برسن تا وزن تاپر رو منتقل کنم به کف این دیس و روی بدن خود کیکمون وزنی وجود نداشته باشه. جاشو تنظیم میکنم جای مورد نظرشو و بعد میام به این حالت میچسبونم. عدد پنجم اینجاها وصل میکنم. یه نوشته‌ای که داشتیم پشتش رو یک مقدار چسبناک میکنم و اینم روی بدنه میچسبونم. پشتشون رو یک مقدار با آب چسبناک میکنم و میچسبونم. یکی 2 تا گلم هست که اطراف کار به این حالت وجود داره، اونا رو هم در آوردیم، حالا میچسبونم. بذاری این نخایی که در آورده بودیم با تپانچه فوندانت، اینها رو میخوام دور این قابمون استفاده بکنم. یک مقدار با آب دوباره خیس میکنم چسبناک بشه
میام به این حالت دور این قاب میگیرم. میتونین با استفاده کردن از یه قلمو و رنگ مایع مشکی این شاخک ها رو به این حالت بکشین. من دیگه یادم رفته بود، یهویی الان یادم افتاد. به این حالت بکشین. اونایی که رو هوا هستن اونها اصلا نیازی ندارن. این پایینی ها رو 2 تا 3 تا بکشین کافیه. اینم از این تممون به پایان رسید. دیگه سعی کردم زیاد شلوغ نکنم. اون نمونه کار اصلی که حالا دیده بودم و نشون داده بودم بهم، از روی اون کار کردم. هدفم این بود که اینجا شما 0% یک بار مرور بکنین کار با فوندانت و اینها رو. دیگه تاپرسازی واقعا برای این آموزش مناسب نبود و یک تایم خیلی طولانی زمان میبره. 0%ش رو داخل دوره تاپرسازی ارائه دادیم که میتونید همچین تاپرهایی درست بکنید. یکی از اون چیزهایی که دوباره تکرار میکنم، اگر میخواین در زمینه دکور کیک مهارتتون رو بالا ببرین، حتما روی تاپرسازی تمرکز داشته باشین. تاپرسازی گفتم به یک چیز نامفهوم، به یک کیک نامفهوم مفهوم میده. یعنی میتونین شما یک شخصیت، یک روحی رو بهش بدین و این باعث میشه در دکور کیک هم خیلی پیشرفت بکنین. امیدوارم از این آموزشم راضی بوده باشید. آموزش‌های بعدی هم سعی میکنم با حالا سبک‌های مختلف به صورت رایگان در اختیارتون قرار بدیم که بتونین به نحو احسن استفاده بکنین.